Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. प्रोग्राम खुद राज तरीक़ इंटरनेशनल इस्लामिक रिसर्च सेंटर स्टूडियो आगाज़ में कनेम इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्थिहि रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ुल इन कानत लकुमुद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन नास खालिसतम मिन दूनिन नास फतमन्नवुल मौत इन कुन्तुम सादिक़ीन वलन यतमन्नौहु अबदन बिमा क़द्दमत ऐदीहिम वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन। वलतजिदन्नहुम अहरसन्नास अला हयातिन वमिनल्लज़ीना अशरकू यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ सनतिन वमा हुव बिमुज़हज़िहिहि मिनल अज़ाबि अन युअम्मर वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जुमा। क़ुल इन कानत लकुमुद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन नास फतमन्नवुल मौत इन कुन्तुम सादिक़ीन। बनी इसराइल दावा में करदन कि माँ बंदगानी ख़ास खुदावन में बाशिम मुक़र्रबी दरगाह इलाही में बाशिम व हमचनिन नहनु अहिब्बाउ अबनाउल्लाहि व अहिब्बाउ माँ औलाद खुदावन में बाशिम नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक व अहिब्बाउ दोस्तान खुदावन में बाशिम। इन दावाए बुत की इन्हा में करदन अल्लाह रब्बुल आलमीन दर जवाब शान इरशाद फरमूद क़ुल इन कानत लकुमुद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन नास। ए पैगम्बर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराइशान बिगो
اگر زندگی آخرت نزد خداوند اگر زندگی آخرت نزد خداوند خالصتاً خاص بوده باشد، علاوه از مردم کرده، زندگی شما اگر برایشان بگو زندگی شما بنسبت به دیگر مردم نزد خداوند در روز آخرت افضلیت یا برتری مقام اگر داشته باشید، بنسبت به دیگر مردم نزد خداوند مقام شما خاص بوده باشد، چرا که شما خود را برگزیده، مقرب، اولاد و دوست می شمارید، به این معنا که در نزد خداوند درجات شما، مقام شما بلند می باشه بنسبت به دیگر مردم ها کرده، بنسبت علاوه از شما دیگر مردم هایی که هستند از دیگر امتها. فتمنوا الموت، در این صورت شما موت را آرزو کنید، موت را طلب کنید، تا که نزد خداوند رفته به آن مقام عالی، مرتبه‌ای که شما وهم و گمان دارید، به زبانتون اعتراف اقرار میکنید، به آن مقام برسید. این کنتم صادقین، اگر شما در دعواتون صادق می باشید، راستگو می باشید، موت را طلب کنید. این اعلان مباهله است برای مردم یهود و نصارا. اگر دعوایی که اینها دارن در دعواشون صادق بوده باشند، راستخین داشته باشند، راستگو بوده باشند، اینها موت را طلب میکنن، آرزو میکنن. اما چون که نظر به اعمالشان و افعالشان، چنانچه خداوند ارشاد میفرماید ولن یتمنوه ابدا بما قدمت ایدیهم، هرگز اینها به طور همیشه موت را آرزو نمیکنند، هرگز به طور همیشه اینها موت را آرزو نمیکنند. چرا؟ بما قدمت ایدیهم، به سبب آن کسب، به سبب آن عمل، بدبختی، نافرمانی که اینها کردند. چرا؟ عملی که اینها کردن با دستهایشان، با جوارحشان، با افعالی که اینها در زندگی دنیا کردن، نافرمانی کردن و عهد شکنی که کردن، بنابر این افعال ناشایستهشان و این نافرمانیشان هرگز اینها موت را آرزو نمیکنند، موت را طلبگار نمی باشند. والله علیم بالظالمین، الله خوب میداند ظالم، مردم ظالم را. الله خوب میداند مردم ظالم را، چرا اینها به جان خود ظلم کردن. ظلم اینها این بود که با خداوند بار بار عهد پیمان میکردند، عهد شکنی کردند. ظلم اینها این بود که بعد از رفتن موسی علیه السلام طرف کوه طور، گوساله جور کرده من حیث معبود ساخته و عبادت را شروع کردند. اینها بسیار ظلم عظیمی کردند، در جانهای نفسهای خودشان ظلم کردند. لہذا
از افعال و کردارشان، از تمام ظاهری باطنیشان الله رب العالمین واقف می باشد و خبر می باشد. الله می داند که اینها ظالم اند. ولتجدنهم احرص الناس على حیات ولتجدنهم، ضروری به ضرور اینها را شما موجود می یابید، ضروری به ضرور اینها را شما می بینید، معلوم می کنید. احرص الناس، حریصترین از جمله مردم ها، این مردم یهودی، این مردم نصرانی، اینها در من علی حیات، بر زندگی دنیا اینقدر حریص می باشند، زندگی دنیا را ترجیح دادن بر آخرت. لہذا در زندگی دنیا که هست اینها بسیار حریص می باشند، حرصیت دارند که ما دنیا را جمع کنیم، زنده بمانیم. و من الذین اشرکوا، حتی این که حرصیت اینها از مردم مشرکین کرده زیاده تر می باشد. و من الذین اشرکوا، حرصیت این مردم بر زندگی دنیا از مردم مشرک کرده بدتر و زیاده تر سختر می باشد. یود احدهم لو یعمر 1000 سنه، هر یکی از اینها امید دارد، تمنا و خواهش دارد که عمرش 1000 سال بده باشد، 1000 سال عمر داده شود، 1000 سال عمر بخرد. و ما هو بمزحزحیه من العذاب ان یعمر، خداوند جواب می دهد اگر بالفرض و تقدیر 1000 سال عمر برایشان داده شود، و ما هو بمزحزحه من العذاب ان یعمر، آن 1000 سال عمر که برایشان داده شده است اینها را از عذاب خداوند رهان نمیتواند بسازد، از عذاب خداوند نجات نمی بخشد، از عذاب خداوند هیچی دفع ران نمی شود که آن 1000 سال عمر اینها خوردن در زندگی دنیا از عذاب خداوند اینها دور شوند، یا عذاب بر بالای اینها از اینها عذاب کم شود. در عذاب الهی یک ذره برابر کمی کوتاهی نمی شود و عمر اینها عذاب خداوند را هیچی تغییر تبدیل دادن نمی توانند، اینها در عذاب خداوند گرفتار می باشند. والله بصیر بما یعملون، الله بصیر می باشد، الله بصیر بما یعملون، الله می بیند با آن اعمالهایی که اینها میکنن. الله نگاه خداوند بر بندگانش است. آن بنده که گناه میکند و یا نیکی میکند، در شب یا در روز، در خلوت و یا در جلوت، اگر اینها مکر حیله سازی میکنن، غافل نبوده باشند و در ذهن غلیظ وهم عقیده‌ای که باطل دارن اینها فریفته نشوند، فریب نخورند که ما آن چیزی که عمل میکنیم به این کسی آگاهی ندارد، خبر ندارد، با آن عملشان، با آن چالاکی و مکر و حیلشان خوش نشوند. چرا خداوند می فرماید والله بصیر بما یعملون، الله می بیند با آن چیزی که شما عمل میکنید. عمل شما در نزد خداوند هویدا ظاهری می بده باشد،
پوشیده نمی باشد. لہذا انسان باید از این واقعات که این مردم بنی اسرائیل را پیش رو و برای اینها الله رب العالمین احکامات واقعات را ذکر کرده در قرآن کریم، باید که ما هم عبرت حاصل کنیم، نصیحت حاصل کنیم. در این مباهله در احادیث وارد شده است که زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برایشان گفت که شما رسالت مرا اگر نمیپذیری، قرآن کریم بر حق نمیدانه، بیایید در یک میدان شما همراه اهل خانه تان جمع شوید، در میان من عهد و پیمان کنیم، از طرف خداوند دعا کنیم. اگر کسی که حق است برایش نجات داده شود، کسی که باطل است ناحق است آن را تباه و برباد کرده شود، به عذاب خداوند گرفتار شود. این مردم یهود نصارا، این اهل کتاب بنی اسرائیل، اینها میفهمیدن، میدانستن. چنانچه در سورت بقره و در سورت انعام الله ارشاد فرموده: الذين يعرفون ابناءهم كما يعرفون ابناءهم. اوصاف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را اینها اقدر واضح برایشان علم بود، میدانستند که قسمی که یک انسان اولاد خود را میشناسد، میفهمد، میداند که این اولاد من است. همچنین اوصاف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در تورات، انجیل درج بود، برای مردم اهل کتاب معلوم بود، میدانستند، میفهمیدند. لیکن بنابر ضد و عناد، سرکشی، غرورشان، تکبرشان انکار کردند، رسالت محمد رسول الله را تسلیم نکردند، قرآن کریم، حقانیت قرآن کریم را تسلیم نکردند. لہذا در میدان مباهله حاضر نشدند. اگر اینها میفهمیدند که ما حاضر شویم، ما هلاک میشیم، تباه و برباد میشویم. چرا؟ به خاطر اینکه اوصاف محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم برایشان معلوم بود. لہذا اینها در میدان جمع نشدن، حاضر نشدن. والله بصیر بما یعملون. لہذا الله رب العالمین از تمام افعال و کردارشان با خبر می باشه. در نگاه رب ذوالجلال و الاکرام اینها هیچگاه پوشیده نمیتونن، مخفی شده نمیتونن. الله می بیند تمام ظاهری باطنی اینها را، تمام اعمال افعالشان را. و من الله توفیق. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.